سلام و وقت بخیر. به خبرهای خوب این هفته خوش آمدید. قرار است شرکت‌های هوایی دولتی آریون افغان و باختر افغان 4 بال طیاره جدید خریداری کنند. محمد نعیم صالحی سخنگوی اداره ملی هوانوردی کشور میگوید این طیاره‌ها بر اساس هدایت رئیس جمهور خریداری می‌شوند. شرکت آریون افغان اکنون 3 و باختر 1 طیاره دارد. اداره ملی تنظیم آب کشور میگوید کار ساخت بند شاه و عروس در ولسوالی شکردره کابل به سرعت جریان دارد و به زودی تمام خواهد شد. هزینه ساخت این بند نزدیک به 50 میلیون دلار است که ظرفیت تولید 1.2 مگاوات برق را خواهد داشت و 3000 هکتار زمین را نیز آبیاری خواهد کرد. این اداره میگوید با ساخت این بند به 3500 خانواده نیز برق توزیع خواهد شد. اتحادیه اروپا به هدف مبارزه با ویروس کرونا از کمک 35 میلیون یورو به افغانستان خبر می‌دهد. این اتحادیه در یک اعلامیه گفته است با این کمک مشکلات اقتصادی و اجتماعی که به سبب ویروس کرونا پیدا شده کاهش خواهد یافت. از آغاز شیوع ویروس کرونا تا اکنون این اتحادیه 147 میلیون یورو به افغانستان کمک کرده است. کار ساخت خط آهن ترخم جلال آباد و اسپین بولدک کندهار به زودی آغاز می شود. یما شمس رئیس اداره ملی خط آهن کشور میگوید در سال 1400 کار ساخت خط آهن این دو شاهراه مهم آغاز خواهد شد و تلاششان برای وصل منطقه با افغانستان نیز دوام دارد. صادرات افغانستان به امارات متحده عربی چند برابر افزایش خواهد یافت. وزارت زراعت، آبیاری و مالداری میگوید با تاجرانی که به امارات محصولات زراعتی را ارسال میکنند در بخش انتقال، صادرات، پروسس و بسته‌بندی همکاری صورت میگیرد و در مورد حل مشکلاتشان نیز بحث صورت گرفته است. مقامات از ساخت 192 سبزخانه و کانال آب به ارزش 212 میلیون افغانی در ولایت ننگرهار خبر می‌دهند. مقامات محلی می‌گویند از هر سبزخانه یک دهقان می‌تواند سالانه از 70 الی 120 هزار افغانی عاید به دست آورد و همچنان در 17 ولسوالی 20 کانال آب و سربندی ساخته شده است که نزدیک به 2500 هکتار زمین را آبیاری و کارهای دهاقین را آسان خواهد کرد. هند از کمک 500,000 دوز واکسن ویروس کرونا به افغانستان خبر داد. طاهر قادری شارژدافر سفارت افغانستان در دهلی جدید میگوید این واکسن به زودی به افغانستان انتقال خواهد شد و در امر مبارزه به صورت عاجل از آن استفاده خواهد شد. وزارت صحت عامه میگوید از ادارات تطبیق کننده واکسن خواسته تا برای تطبیق واکسن ساخت هند آمادگی لازم را بگیرند. وزارت کار امور اجتماعی میگوید در سال آینده به 200,000 تن زمینه کار فراهم خواهد شد. بشیر احمد تعیین وزیر کار امور اجتماعی در برنامه حسابدهی دولت به ملت گفت از اثر شیوع ویروس کرونا 54% مردم وظیفه‌هایشان را از دست دادند، اما در سال 400 به 200,000 تن وظیفه‌های جدید مهیا خواهد شد. 2 پروژه به ارزش 450 میلیون افغانی در ولایت پکتیا افتتاح شد. شمیم خان که تواضع رئیس اداره مستقل ارگان‌های محل میگوید به ارزش 254 میلیون افغانی برنامه میثاق شهروندی و 185 میلیون افغانی دسترخوان ملی افتتاح شد که از طریق این برنامه در گردیز مرکز پکتیا از طریق 30 شورای محلی جاده‌ها، پلچک‌ها ساخته و سهولت‌های برقی ایجاد خواهد شد و همچنان به 23 خانواده بی‌بضاحت کمک به ارزش 4000 افغانی توزیع خواهد شد. فابریکه‌های ساخت صابون در ننگرهار در حال انکشاف است و صدها تن در آن مشغول کارند. محمد حسن محسن رئیس صنعت و تجارت این ولایت میگوید در 6 فابریکه صابون سازی به ارزش 5 میلیون دلار سرمایه گذاری شده است و تولیداتش به تمام ولایت کشور رسانیده می شود. این بود خبرهای خوب این هفته. تا بعد، خدا نگهدار.